قیمتشون میگه 350 تومانه. خب برای همشهری خودش شایعه بفرم چشم برمه باشه جایمون خالی. عرض سلام و ادب و احترام مخاطبین از کانال پرک دوستان، امیدوارم که حالتون خوب باشه. عرض سلام و ادب و احترام مخاطبین از کانال پرک دوستان، امیدوارم که حالتون خوب باشه. تو استان گیلان هستیم و امروز قراره بریم یه سری جای دیدن و زیبا رو بهتون نشون میدیم. الان نمیگم، تو ادامه ویدیو میبینید. این دوستان که الان ماشین روشن کردن و حالا میان دنبالمون کم قدم بزنیم ما. و اینکه جاتون خیلی خالیه اینجا، هوا بسیار عالی، طبیعت هم که میبینید دیگه واقعا فوق العاده. و خدمتتون عرض کنم فاصله خونه تا اینجا که اومدیم این دو روز تو سفر بودیم یه چیزی حدود تقریبا 1000 کیلومتر مسیر اومدیم تا به اینجا رسیدیم. امیدوارم که بتونیم یه تصاویر و ویدیوی خیلی خوب براتون تهیه بکنیم. پیشنهادی، نظری، چیزی اگه دارین حتما تو کامنت ها برامون بنویسین که چه چیزی حالا بزنتون میرسه که ما میتونیم اینجا ازش براتون ویدیو تهیه بکنیم. مرسی که هستین، با ما باشین، انشالله ویدیو خوب براتون میگیریم. خوزر آب بشم ما دوربینه تا یه سری نمای بگیرم سیتون بین ایور ماشین نظر تو به به به. بین یه خود قدم بزنیم این طبیعت تا ماشی بیا. دای چطور ولایتی رو؟ به پای هم ده گفتن داری که بخوای بافتش میری. ای خیلی بار کنیم به همی رو؟ ای خمیره اگه چیز بار کنیم به همی رو. سیسه؟ دوست داشته بویه؟ امید خدا هرچی خدا بخواه همون هنی. یه سلام جر میکنم مخاطبلتون فریبا دوی. سلام بر مخاطبل عزیز. صحبتی چیار باشه دارین راحت بوین خمونین. سلامت بون. تبریک خیش و سلامت شادکان قد فیروزی انشاءالله به یاری خدا. مخاطبین خورده با ما قدم بزنید تو این کوچه های زیبا، بعد ببینیم به کدوم وری میریم. سلام خوبین؟ مرسی. بین خب سوارو بوین دایی مهندس شیشه رو بده پایین. آقا تا شما سوارشین من میخوام یه خورده باز قدم بزنم اینجا، حیفه. بیاین جلو، من جلوتر سوار میشم.
خسته نبودین. خب مهندس کجا میخوای بریم اون؟ روستایی به نام دیوشل. خب خانه بود صبحونه بخوریم، صبحونش معروفه. به بسیار عالی. اگه درست پیداش کنم. صدرنک زنده باشید. ببینجا کوچه پس کوچه های گیلان نشونه مخاطبین بدیم ببینیم نظرشون چیه. اصلا آدم دلش نمیاد دوربین رو قطع کنه. سید صدا رو میشنوی؟ آره خیلی صدا بود. باش نشنج تمیزه، سبز همش سبزواری. هر چقدر اون طرف خودمون گرد و خاک هست اینجا نه همیشه تمیز. نه خاچی نه جرد غباری نه. کجا آدم ایران نه خوش پیرو بود. صبحانه میخوریم برگشتن که خواستیم بیام استراحت بکنیم دوباره. خب دوستان من یه تیکه از مسیر جاده میگیرم، اگه براتون زیاد خسته کننده هم هست بگید نظرتون. به نظر خودم خیلی زیباست که تو ویدیو بعدی اگه دوست ندارین من خیلی زیاد نگیرم، ولی اینجا رو خیلی دوست دارم میگیرم خدمتتون. خسته نبود. بریم خسته نبود. هر چیز زایگ هی برای اصلا احساس خسته ای نیست. اولاده
اینجا صبحونه میخوایم بخوریم یه کافه. قبلتر خیلی شلوغ بود. من جلوتای آدرس هم اینجا دادن. حالا بریم. خب. آقا کجا همون جلوتر ها؟ همه چی بیشتر از این پاری اینجا پاری بعدی اینم جاش دنجه خوبه. آره 20 یه ویوی باحالی این که خیلی شلوغ بود اصلا نمیشد بریم. آره دیره خانم معروفه خب خانم بیان با هم بریم صبحونه می‌خوریم من مهمون ما باشین امروز دیره واسه رفیقم به خدا امروز با ما صبحونه بخوریم آره بفرمایید با هم خیلی بریم. خوشحال میشیم زنده باشید یه باغ قرار خونم دارم یه حال آقا شنیدم این چند داره حالا نگاه کن این جاده بدون- که رفتی خب این جاده رفتی مسجد رو رد کن یه جاده موسیقی پاسکار اکتیویتی بهتون نشون میدم. کوچه پاسکار. کوچه پاسکار برین میخوره کنار ایستگاه یه ویوی بسیار تا حالاش خیلی قشنگه من فقط شنیدم آره. ندیدم آره خب حتما بیا بریم. مواظب بود. اینی بریم میره جاده لیلاکو در میاد لیلاکو بزنده لیلا کجا دار برسون دار برسون برای دیدی برای بعدی همه اونجا میگذارین گیله خانم برای گیله خانم در خدمت شما هستم خوشحال دست رو شدم در نکنم. یه کلبه فقیرانه هم داریم قربونت برم خیلی ممنون. حاجی سلام دوستان مردم شمال واقعا مردم مهمون نوازی هستن، یعنی ما از هر کدوم که آدرس کافه و رستوران رو پرسیدیم به زود تعارف میکنن که بریم خونه خودمون اونجا غذا بخوریم و فلان. در کل خیلی آدمای خونگرم و مهمون نوازی هستن خلاصه. آقا دستون در نکنه. قربان شما خوشحال شدم دار برسون دار برسون قربونت برم ماشاءالله. مخاطبین عزیز یه نکته خیلی مهم من یادم رفت بهتون بگم. خب چیه سید؟ چی؟ همین اول شروع ویدیو لایک رو حتما بکوبید. آفرین آره این خیلی خیلی مهمه. شیر کنین. پیاماتون خیلی برام مهمه، نظرتون رو دارم میکنم همشونو که راهنمایی بکنید حالا ویدیو رو به چه سمتی بریم. کلا ما هستیم تا چند روزی که اینجا هستیم، باز بستگی داره که شما چقدر بپسندین و هیچی دیگه. باشین با ما، ان شاءالله میخوام ویدیو خوبی براتون بگیرم. موضوع بود دارم. این هم خیلی باحاله. والله دیرابی ها. دیل خانوما. همون دیرابی که ما دابیو. ماشاءالله دوی. نازمه. یه سره بگید که مخاطبان با ما قدم بزنن این کوچه‌های زیبا، یه خورده اونها خسته بشن. حتی ما خسته نمیشیم. من خسته بودین؟ بعد جان یه بارون آه. تو دیوارت کلاس ساختیم تو بیرون یه بخاطر رطوبت هوا و بارندگی که میشستیم داره جلو بکشنم دوستان.
دیگه هم راه آمدیم. دیگه همون دومونی بهتر، اون خیلی شروع بود. همینجوری آره میریم همینجا. اون حالا به فردا میریم. باشین مخاطبین با ما تو این سفر ولو نکنید، همراهی کنید و برامون نظر بذارید. مرسی. خب داشتم دوربینه یه لحظه سامو زهرا خانم فیلم میگیرم. دای بیم برین با سید برین. اونم جایی که میخوام بریم کافه اون بالا. سلام افتخار دادی به ما عزیزم. دستون در نکن. خسته نباشین. خیلی خیلی خوش اومدید. خوش اومدید عزیزم. خیلی خوش اومدید. افتخار دادی به ما. دوستان همونطور که گفتم مردم شمال واقعا مردم بسیار خونگرم و مهمون نوازی هستن. الان رستورانی که اومدیم برای صبحونه، ولی خب این چقدر که خوب استقبال کردن و چقدر واقعا با محبت و خونگرمن. مرسی از لطفتون. ممنون مرسی. بریم بالا. دستون در نکن. آره بفرمایید بالا. این بالا. آره بفرمایید. از اون طرف. بالا. دستون در نکن. ممنونم مرسی. افتخار دادی. خیلی خوب. بفرمایید. ببخشید. دستون در نکنه. بیا در بزن دست. بفرمایید. برو خیلی بالا نده شد. آقا بهزاد جا دارین؟ جا دارین؟ بچه بیان. اونجا شد نخوام فیلم بگیرم خب همین چیزا بگیر فقط ها. اونجا ما دیگه اجازه نه قط نکن شما. بیا. من با شما؟ بفرما مادر. الان می‌گیریم از اون بالا می‌گیریم. بفرمایید دوستون هم می‌گیرم. آقا بهزاد یه زمان بکش به میز برمی‌ذاری. آره دستون در نکن. دستون در نکن، خیلی زحمت کشیدید. سلامت باشید. روشن کردی اینجا رو به خدا. خیلی ممنون. چقدر خوبه مردم شمال؟ وزوری بین مال. خب بچه ها انتخاب کردین غذا؟ مهندس شما انتخاب کردین؟ بله. همون چی شد؟ نیم رو با لوبیا. آره من یه نیم رو لوبیا می‌خواستم. لوبیا با همون 6 تا نیم رو لوبیا. 6 تا نیم. متفاوت می‌کنیم. بگیر متفاوت. آره مثلا سه تاشو نیم رو لوبیا بیا. خب با هم می‌خوریم. سه تاش از کنم که 6 نفریم دیگه. سه تاشم یه چیزی هم خودت پیشنهاد بده. املت هم خوشمزه. حالا املت چی مثلا؟ این نیرو لوبیا نیست، این املت شاپوری همون املت و لوبیاست. شاپوری لوبیا داره ولی املته.
به جای نیمرو املت. عدسیش هم همون عدس. آره به جای لوبیا عدس. خب خودت یک چه پیشنهاد داده؟ هر کدوم که خودتون سر همشون خود کنید. یک چه املت چاپوری سفارش بده. بده. سه تاش هم چاپوری بیار. من زیاد سخت نمیگیرم. دیگه نمیخوام. نوشیدنی. عسل، پنیر، چه میدونم. دیگه دو آب نوشابه. نوشیدنی آب بیار سالم تر. 6 تا. آره 6 تا آب. فقط تو با من داشته باشی. اینم فقط شما. میبری اینو؟ حالا هستی. نه ببر. ببرم. دستون در نکنید. خواهش میکنم. قربانت. اسم کافتون چیه؟ گیله خانم. گیله خانم. آره. بله بله. دستون در دستون در نکنه. همکاری کنیم باش. دست در نکن. فقط سفارشتون فاکتور نه الان واسه فاکتور. منو برامون بیا نفر. دستون در نکن. خواهش میکنم. بده مگه. الان غذاتون رو آوردیم. قربانت. دستون در نکن. کوسه. صابون خوابزن داره؟ بذار اینا هم هستون چه مادر. تو پای باشه. سیخون ماسیه. دستون در نکنه. داغه. باشی. بچه نسوسین. نمیدونم چی به چیه. یا بجاش. اینجا درست. بیا. اوکی. مرسی. دست شما در نکنه. برای کشه نماسی تو مجا. بذار با هم می‌خوریم دیگه. هر جا یکی دو تا هم اشکاشه. مخاطب میفرمایید. جاتون واقعا خالیه. هوا عالی. صبحونه عالی در فضای عالی. جاشون خالی. بسیار عالی. بفرمایید. زهر رنده به دوست پس میگیریم نه. سی مخاطب بگم. تو به دوست بگی که نه مخاطبه گیلی کنه نه نمیدونم تو. دوست. برنگا. برای که جای جمع رسیم ها. غذاش خوبه نه دوست داشتین؟ دست در نکنه. کاری نکرد. از باز زحمتش. خب زهر تو برو.
مادر از این سرعت یادت انشالله مرسی خسته نباشین دست در نکنم حالا این حساب کردیم ما شما میگی شما چند بودیم؟ آخر بودی تا آخر بودی مهمون باشین دستون در نکنم مهمون باشین خیلی عالی بود غذاتون خیلی قربونت برم ممنون عالی بود ممنون خیلی زحمت کشیدین وظیفه‌مون بود کاری نکرده دایی بیرو خورمی؟ الان من میام بعد غذا چای نشید یه ساعت هم بیادبی نشید نوستش هست آب شیشتام آب معدنی هم بسید نوشتم بدم آب معدنی هم نه ما هم بعدش رو گفت حساب از من آقا نه آب کاری هم بشه دیگه الان بگو آب معدنی خدمت شما بفرمایید باید رسیم کنم زهرا فیلم برداری سی تو مهندس مادر دستون در خیلی ممنون باید ببخشید از بابت غذا خیلی عالی بود اتفاقا باید ببخشید خیلی ممنون در براتون شلوغ بود دیگه یه داره فقط بشم مادرم من قربونت برم فقط بفرم من پیج تو یوتیوب PRK این فیلم رو فردا میذاریم تو کانال دستون در نکنم ممنون خیلی محبت کردین دست شما انشالله در طرف ما نکنه اومدین استان چهارمحال انشالله پیجمون کانال پرک هست استاد چهارمحال بختیاری آره آره اونجا از دلتون ببرم حتما طرف ما اومدین سر بزنین جبران کنیم دست شما در خیلی نکنه ممنون. انشالله مزاحم میشیم قربونه خدا به همراهتون به سلامت خوش اومدین به سلامت خوش اومدین خدا به خیلی همراهتون خیلی ممنون مادر به سلامت خدا به همراه خوش اومدین دستون در نکنم سلامت خدا به همراه خیلی ممنون سلامت مخاطبین میبینید که مردم شمال دیگه واقعا دیگه خودتون تو مهمون نوازی تو خونگرمی و صفا و صمیمیت واقعا بی‌نظیرن همه جای ایران فرق نمیکنه از شمالش بگیر تا جنوب یه جورای خاصن واقعا مردم کشور زیبای ایران آره همه پر از محبت و صفا و صمیمیت بله خب حالا بریم کنم آها یه نکته می‌خواستم به شما مخاطبین بگم زرا تای بره دوستان اول اینکه یه خورده صبر کنید تا سلامو بشناسم خیلی بدلی روی فیلم مردم دای بیو آره یه واش قدم میزنیم اول اینکه نظر بدین که اصلا منطقه جدیدی که اومدیم شمال ایرانه خب گفتم خدمتتون یه تقریبا 1000 تا با لردگون اونجا که داریم فیلم میگیریم فاصله هست خب اگه دوست دارین طبیعت اینجا رو حتما کامنت کنید برامون نظراتونو حالا میریم کنار دریا قرار بریم کنار چند تا آبشار زیبا هست قرار بریم بازار شمال رو قرار بریم ببینیم ولی یه نکته هست بذار قطع کنیم موتوری برن ولی خدمت رو عرض کنم یه ولی یه نکته هست موندن ایما به شرط اینه که سید هم باشه خب سید داره عجله میکنه مهندس که میخواد بره اصفهان کارم که داره واقعا بعد که برم کانال واقعا خیلی شلوغه ولی سر موتور فکر کنم اذیت میکنم ولی من با هر تفنی میخوام نگهش دارم که ان شاء الله بتونیم همینجا بیشتر مزاحمش بشیم بستگی داره ببین بستگی داره که مخاطبا چقدر بخوان خب یه همکاری بکنه اگه میخواین اینجا بیشتر فیلم تولید کنیم خلاصه تو کامنت ها دیگه از بخواین خب من کامنت ها نمیخونم من میخونم آره تو کامنت ها بخواین ازش خورده اصرار کنین من خیلی اصرار کردم حالا بنده خدا
خیلی هم لطف کردن و از کار و زندگی همه چی زدن. من دیروز زنگ زدم از اصفهان، کارشون ول کردن اومدن شمال، اینجا ویلاشون گذاشتن در اختیارمون و اونجا مثلشون شلوغ هست. میگم میخوان برن، من میخوام که وایس اینجا دیگه. حالا اگه دوستان اینجا ما بیشتر بمونیم زورتون بزنید کمک من تو کامنت ها میخواین ازش خواهش کنیم. هرچی مخاطبی گفتن صدق قبول داری آقا، رای با اکثریت دیگه، رای با مخاطب. مادرم که میگه بذار به کار و زندگیش برسه خودش مزاحمش نشو، من میگم نه وایس اینجا تا بیشتر بتونیم ویدیو تهیه کنیم اینجا دیگه. میمونه نظر شما مخاطبین. آره دیگه الان موندن سید منوط به نظر شما. خلاص سعی میکنم که یه وقتی خالی کنم باشه حتما. حالا بس ایده مخاطبین تو کانال کامنت چی میگن باش. من که خوشحال میشم هرچی کنار شما باشم، مثلا مادر خوشحال میشم. دستون در نکنیم. میگم که الان خیلی هوا عالیه، خیلی خوب، سرد نشده. خیلی هم حالا میخوام یه تالابه زیباست من ندیدم ولی خیلی ازش تعریف میکنن اینجا، میخوام بریم اونجا و فکر کنم یه آبشارم نزدیکه باشه. یه تالاب میخوایم بریم و یه آبشار. خب آره اگه پیداش کنیم حالا پرسون میریم تا پیداش کنیم. آره ویدیو رو هم سعی میکنیم دیگه به بهترین نحو در حد تمامون بگیریم. فقط دیگه همراهی بکنید با لایک و نظراتتون. مرسی که هستین، همیشه باشید، دوست داریم. این نمیگه فضای کاملا متفاوت از اول توی قبلیمون. خب خدمت شما دایی بفرمایید. رئیس بزرگ دایی میخوای به بال بشینی؟ باید گل نشسته میکنه باید دایی خیلی جلو بشینی من قبل بشینم؟ حتی راحت سوال امرو دفتر. پس اول زدیم الان تو مپ آبشار نزدیک، اول میریم آبشار بعد میریم سمت تالاب. فیلم بردارتم؟ برو داخل. این هم خدمت. اول میریم آبشار ها. نزدیکت چقدره؟ 700 متر نوشته. با صفای کوتیل شده ای؟ میتیشو بازم. اینا رفتن آبشار رو دارم برمیگردن. همینجا دیگه ماشین بذارید. انگار جلوتر بازه میشه. کدوموریه؟ مستقیم. اینجا پیاده شیم ها دیگه. آره. به به چه طبیعتی بچه ها. بیان آقا بقیه باید پیاده بریم. یه هم روی سر آبشار. خب بچه ها
دای بفرمایید رو جلو در آی طبیعت قشنگی گیری این شده نماز تو لیز نبرین دای بیار دای دست بان موقعی نه تو؟ نه؟ کیف داشتم سیفی کنم دوست داری طبیعتی رو نقایی؟ دای من الان من دلخطی کاشتی گوسنداری ببینم تا سی رو ببینم ولی هر سفر میزده اونه بیشتر موازم تو بابا اصلا باشی سلامتی آبشار نزدیکه یا چرا دیگه آبشار همینجا من سیری دیگه خراب کارخونه چای اینجا چای خوشمونی اینجا تعبیر اداره چای میدیم پولمون میگیریم دستتون در نکنه مزاحم نشیم بچه کجاییم؟ چهارمال بختیاری چهارمحال اینجا سرسبز یا نه؟ اینجا عالیه اونجا یا اینجا؟ اونجا خب طبیعت زاگرس فرق میکنه با اینجا پوشش اینجا متراکم‌تر و سرسبزتره اونجا زیبایی خودش داره اینجا خود با خود سبزیش میگه کسی آب نمیده طبیعت نمیده اوست تو خونه خوش نمیشه؟ اینا تو خونه که قبلا سنتی بابا بزرگامون اونجا خوش میکردن منتها الان دیگه ثبت نمیکنه تو چی دو سندی؟ این که ما تحویل میدیم درجه 2 18 تومن منتها اونا خوش میکنن درجه 2 3 داره ما خونه درست نمیکنیم منتها اونا کارخونه هست فی امان الله قربانتون خدا نگهدارتون سند چی به هر پشتش ماشاءالله الان کاری کنن بعد یاد میگه ها خوب بود کار کنه و مثل بس اینور یا این اینجا پیدا زنم بگی آبشار منم چی کنی؟ همین باشه دیگه نه این از این آقایی که پشت گفت اینجا آبشار از اینجا سیل اومده الان نمیشه رفت خودت پیشنهاد بکن از یایی برین آره جناب فیلم مردار تشریف بود نه برو برو مرزله برو ما پرسید برو اینجا دشت خرابه نمیشه رفت آره گفت سیل اومده احتمالا جاده بس بیاین ماشاءالله دای ماشاءالله رویه ای ماشاءالله دون تو داشت اینجینه خبری دینه تو بخور خود سازی کنه مردم تمام استفاده کنه و جایی نگون نمونه حالا عادیه نشی میوی بری نه تراکتور بری کار کنه نه هیچ کاری نکنی سوز بکنه نه بچینی بری والا میره اشکال نداره اینا ریشه شده نه بله این چیزش هم ریشه الان بریم
بیا تا یه خورده تصویر بگیرم. این خود تصویر بردار است. خب ما برم آبشار رو بگیرم. یه ذره گوشل منو بسو. خسته نباشین. خب ایره کار خاصی نی حاکی سه طبیعه که این لذت برین. تا هم با مخاطبین برم یه خورده قدم بزنم این آبشار رو آب نشون بدم. درخت کنم بونه همین چیان رنگ اسلام رنگ رخشیه آب شاد میگیره آب کناری نه بیاری نناره بود دایر مواظب ایران مریم و تا تام برن تا و تام رن چه خبره؟ نه سرما خرین بیاین بیاین تا برین تالاب بیاین عزیزال دای جیال الا چی تست نکنی وقتی سمین خیلی سی چه سم میزنن شو سی چه تو خود رو خود سوزی بون اشکالی نداره
یخ مریستی کن دایی تا جیال منطقه خمون نشناسی اینه نشناسی هرچی بود طبیعیه آه یه خود به خود سوچ شدیم رنگ المنطقه خمون رو که قگه کودی سم شودن شیر نوی شودن اینک نه شیر نوی نه سمی نه هیچ خود به خود سوچ کنن خوبن اشکالی نه بچه علی سنگر لیزن خیلی آسوبه دوی خب با دستشان بگیره بله بنازون غیره دوی نه ماشاءالله دوی بابا دل دیزن خیلی لیزن دایی اما زمین شم دیزن نفینج اشارده ای آه سب کنین ما جلوی تو راه چه ایش سر بردین ما بگیرم تو بین بنازم دوینه با 80 سال سن مثل شیر یا ماشاءالله خب بیاین که بریم تالاب برسیم دومن خب زهرا یه لحظه اینو بگه تا میاد توضیح بانسی مخاطبت دستر یک یورو دوباره مخاطبین آبشار اصلی مسیر بینه باید میرفتیم اونجا دیشب بارندگی بود شدید سیل اومده مسیر بسته شده نمیشه رفت از چند تا دوستانی که رفته بودن داشتن برمیگشتن گفتن که نتونستیم بریم دیگه اومدیم همون قسمت رو نشون بدیم و الان میریم یه تالاب خیلی زیبا هست با میریم اونجا ببینیم بازم خیلی مرسی که هستین باشین با ما دایت تو بیتایی رو خوبی؟ خوبی الحمدلله آه و دلت بی؟ بعد میشیم که همه راستش عالیه عالیه زهرا ها راه بریم این ما نبودیم مهندس چیکار کنیم به نظرتون؟ عرض کنم که به نظر من تا تو این منطقه این 20 دقیقه ایمون یه چیزه تالابه خیلی قشنگه تو لای جا بریم اونجا رو هم ببینیم بسیار آره
بعدش می کجا؟ بعدش دیگه بریم نهارو یا خونه یا تا اینجا. ولی تا لاب حیفه تا اینجا حالا نزدیکه. ببینیم بعد برنامه‌ریزی می‌کنیم آره کجا بریم. بعد دوباره برنامه‌ریزی می‌کنیم بچه‌ها خسته نشده باشن. بفرمایید بریم بالا. سوارو بریم. مادر خسته که نشدی؟ نه قربونه بدهی خدا تو بریم نباشی. برو بقول تا دیر ترشون. بیا بیا اسم تالاب چیه؟ سوستان. تالاب سوستان ها؟ تالاب سوستان. این یه درخته. چند؟ Yara sorry. Fakiri chicken. Чё мы вырезаем? ببین قدم بزنیم تو اون بیا زن اصلا برو هم بیا تالاب سوستان ها یه لحظه بذار من تالاب نشون بدم به مخاطبان. ماست اینا نیلوفرای آبی آره؟ آره حالا دیگه فصل گلدش تموم شده خوش شده. این آره من اونجا یه دور بزنیم اون طرف تالابم بگیم تالابش خیلی بزرگه حالا این طرفش نیزاره بریم مشخص نیست بریم اون طرف یواش یواش قدمی بزنیم. خب بفرمایید دا بفرما. چشم برمه.
استاد شردنه یعنی استاد شردنه میریاستن اونم سن آره اینه گون نیلوفر آبی دایی ریشش تو آبه تو خاک نیست. زیرانداز نداری تو ماشین یه چند دقیقه همجا بشینیم؟ زیر اندازه لوردین نه؟ درود آقا ما همه چی آوردیم همش هم در آوردیم گذاشتیم تو خونه من یه کار کنیم خسرانی که سنم داشته باشیم بریم اونجا که هم چای بخوریم هم بشینیم بریم برمیگردیم. نظرم برگردیم. تو سر اول چه سیفی بیو آخر زمستون و اوایل بهار که میشه و پرنده مهاجر خیلی میاد. دیگه یواش یواش هوا رو به گرمی که میره بعد از زمستون پرنده مهاجر خیلی میاد. بعد شکارشون هم میکنن. غیر قانونی. این بهار تابستون زمستون پاییز این هوا همینطوره بارشش ابرش شرطوش یه وقتا تو تابستون کمتر میشه. تو بهار خیلی زیاد میشه. اوایل بهار مثلا خیلی با اون موقع هر روز بارون میاد. صبح تا شب بارون. یکم که هوا تو تابستون مثلا خرداد به بعد گرم میشه بارونش کمتر میشه. بعد دوره از همین موقع شهری و دوره زیاد میشه. دو اتفاقاتش که دیگه زمستون مثلا از یک ماه دیگه پر برف بعد میشینه آره اتفاق اینجا برف میاد ولی اینجا برفش زود آب میشه بخاری جنگل و باعث میشه برف آب مثلا این رو برف میاد 20 تن برف اومده فردا صبح آب شد. خب بریم همون طرف که چای بخوریم یه خسته ایدهتون 2 دقیقه بشینیم بریم خب سوار رو بین تا بریم یه چوی بخریم یه استراحت کنیم چی میخورید؟ چای فقط؟ دایی چی خین؟ چوی؟ چای بیاد مانس قیلونه میکشید؟ هرچی میاد شما قیلون میکشید ما میاد چای میخوریم
مدد سیخینده نه نداره آیده هم درسی بود یا دستون در نکنه. مرسی. بفهم. استاد محمود دستون در نکنه. مهندس مرسی. چایه بفهم. چایشون چه خوش رنگه. بریم. خب مخاطبین عزیز میخوام بریم بازار روز گیلان رو ببینیم. حتی امروز جمعه است، روز تعطیل اینجاست، فکر کنم بسته باشه. و حالا میریم، حالا اگه باز بود که یه بازی میکنیم. مواظب بذارم. بازار روز اینجا میگن خیلی عالیه، خیلی تعریف کردم، ولی خب امروز تعطیله. حالا ببینیم مثلا باز هست نیست. اوضاع چطوره؟ ما از بسته هست نظر که بازه. حالا فکر کنم اکثر بسته باشه. شاید جالب باز باشه خیلی. تا برسیم بازار دوستان، هر کدوم که لایک رو نکردین هنوز لایک کنید ویدیو رو، کامنت هم بذارید. آره بازار اکثرش بسته است، همین یه راست هم بازار بقیه پیر و خواه. آره امروز هم تعطیله دیگه. چوبی خیلی داره. با سیر و یه چند تا چت می‌خواستیم راست. یه چند تا چت بگیریم اگه فردا بارون شد. خسته نباشی. یه دو سه تا چت شد. باز کن. جنسش خوبه؟ جنس عالی، فرد کلاس، دو نفره هم میشه کرد. قیمتا چنده؟ 605. بزنشم باز بشه. الان رنگ زردش هم سه رنگ داره. یکی هم یون گرفته بودم، دو تا بس. سلامتی دو. حالا چرا قومن چرا قومن نه کوچیکار داره. بازار امروز تعطیل اینجا ها؟ جمعه هست دیگه، بعضی ها نمیرن، بعضی ها مثل من ماهیگیری نمیرن میان بساط میکنن. جمعه بیشتر جمعه ها میرن برای ماهیگیری. الان رفتم برای ماهیگیری. آره ما هفته دیگه رفتیم، این هفته بایستانیم کشه که ما این هفته بود. نه اصلا اون نبیه، نیستیتون بهتریتون. یه کلاه من میخوام بکن. وای اون باید یه کلاه خود هایستیم آنه شما بیا این باید کلاه من بیت بده. این کلاه فرنگی دارم. همه خورم؟ هرچی که برداریم تا رو خورم نکن اینجا نیستی خون هرچی خون بردارم نوش هستی خون اون کلاه هم دست شما دارم یه تطر از سیزر بارون دست که میبینی سی خنام سی خون
اینجا مال من نه اینجا اونجا باشه من اونجا دیگه با فکر مال اون آقای قابل شما دستون در نکنه خیلی مال ممنون. من باشه بزرگوار داداش یک و 500 ما یک و 400 دست شما در نکنه خیلی ممنون. مال من باشه قابل نه قربون تو برم ممنون از محبتتون سفرتون بی خطر باشین زنده باشید بیس آقابت بخیر باشید سلامت باشید با اجازه مبارکتون باشه قربان سلام آقا ما داریم فیلم هم میگیریم خب فقط یه سوالی زنمون درگیر کرده اینا مایدودی خوش نگاه شروع کرده مایگودی دیگه خوش شده نمیدونم مایشور انطلاعی هم مایگودی هم و اینا مزهشون میگیم خیلی خوش میشن چجوریه خوشمزه هم مایگودی مزه غذاه طعم دودی میده میگیره آره درست گفتیم چیه؟ گفتیم من میزم مایشور دستون در نکنم بریم هم این بازار هم بگیر بین اینجا سیاد خوب بینم سیستم بازار شماله دوستون دارن توضیح میدن که بازار شمال برخلاف بازار اصفهان که سرپوشیده است اینجا چون خود هوا زیاده حالا باز باز باشه برعکس بازار سنتی اصفهان حالا این همه رو بازه به خاطر زیاد من رطوبت گفتی گفته باره میام باز میکنم یعنی روزی کلا تعطیل امروز تعطیله یه تعطیل بازار خیلی شلوغ‌تر از این حرف هست امروز چون تعطیله تک و توکی بازن مغازه‌ها بیاین تا سکو بیاین آقا الان خرید نکردیم خب بازار الان بسه سواک بازار بازوبی خرید لباس وسیله پسیله عکس وسیله خرید کنیم خب فعلا در این حد باز بود بازار که من یک کلاه بخرم تا چرت از بدین نبید طرف میتونیم بریم هم مثلا میتونیم بعد بریم فرصت ندارید پارچه میریم بازار اصفهان میریم اصل پارچه اونجاست اینجا پارچه داره شما نه به اون صورت نه پارچه همون اصفهان باز میریم همین مسیر برگردیم و نزدیک داریم بریم همین مسیر برگردیم بسیار اونجا همون میخوام ولی مسافرتی کوچیک باشه کوچیک اگه میخوام مسافرتی با اینا نقلی هم خیلی هم راحت هم خوب یه دو سه تا شده فعلا یک این دو رنگ مطابق بخواهد رنگ مهم نیست این سه تا اینم اینم حضرات یا برا فسته من خطا نکنی ما از شامل وقتی بریم اومدین استان ما یا نه؟ نمیدونم شیراز اومدن شیراز اومدن شیراز اومدن کرمان رفتیم
سرخان ما هم تشریف بیاریم. من یه توضیح برای مخاطب بدم. اینا رو قیمتشون میگه 350 تومانه. خب برای همشهری خودشون، ولی ما چون مهمون هستیم که تو شهرشون 50 تومن میگن تخفیف میدیم هر کدوم شد. دست در نکنه، دست در نکنه. در کل خواستم از مهمون نوازی و صفای دوستان شمالی بگم خدمتتون. نه اینم بذار. اینم هست. اینم بذارید و اینم میتونید بذارید. اینم بذارید. کلا میشه دستم در میکنم. قربان. خیلی ممنون. سلامت باشید با خانواده. سلامت باشید. کارتونم بی‌خطر باشه. اونم سر بره بخواد. مادر من میشه اونجا نه یک سال دست در نکنه. دست در نکنه. همیشه سلامت. خیلی ممنون. سفرتون بی‌خطر باشه. خدای گل ما خوشبخت. همه دو ماه نیستم بخوره. آره سر بود. علی معمول باشه نمیاریم. بود بچه‌ها میخوام بیام. خوبه؟ این هفته بسی؟ 700 دارم. چنده؟ بیا دو تا بر. بسی؟ سفر کنم میخوام فیلم ببینیم. احسن. انشالله همیشه خوش باشید. خیلی ممنون. بودش باشید. خدای شما. اونم تو براشی بیدم ماله. زیاده بیدم. با اجازه. قربان شما. سلامت. نه یه دارم. خب مواظب بود زهرا. خب مهندس بریم. دوستان همونطور که خدمتتون عرض کردم بازار امروز بسته است. یعنی بازار اگه باز بود امروز خیلی شلوغ و باصفاتر بود. اما به چند تا مغازه فقط باز بود. ببین الان مغازه رو نشون بده بود زهرا. اما بسته نداره. این روز تعطیله. ولی خب روزایی که تعطیل نیست خیلی شلوغ و باحال‌تره. بله. Suara wih tamne ku bolirin. Bisa mau komen? Oh, mana? بریم به سمت معلوم نیست که کجا بریم فعلا ایریم. خب شما چیز کن یه سرچ بزن تو گوگل ببین یه لای جا کجا داره تو مسیر ببین الان ما داریم میریم لای جا میریم لنگ رودا رود سر این سه جاره یه سرچ بزن. بله الان سرچ تا ببینیم اگه تو مسیر چیز دیگه هم هست واسیون من اینا بگیرم که یه وری نشسته رو موتور بریم سبقت بگیر ازش چه جرأتی داره بفرمایید دوستان عزیز در ادامه سفر هم بریم یه رستوران اینجاست نهار بخوریم با ما باشید فضا داخل رستوران میخوایم بهتون نشون بدیم فکر کنم جالب باشه براتون
نمیام اینجا غذا میکنم، غذاتون خیلی بسیار هم عالی. زارا اینو بیه سلام میکنم باید سلام سلام برشد. خیلی خوش آمدید. خوش آمدید. مادر مخلصیم. قربون شما. بفرمایید. افتخار دادید. قربون شما. خیلی ممنون. حال خوب هستین. خوش آمدید. بفرمایید. ببخشید. خواهش می‌کنم. سلام حسن آقا. اول شما داداش. قربون برم. سلامتی. حسن آقا خوش. دای خیلی خوشین. دیوشین. هم داخل. بفرمایید. سلام بفرمایید خوش اومدید. سلام. دایر بشین کاملا بخواد. چطور بچه‌ها؟ آره. خب داخل شما. خدمت دوستان. آقا چی دوستان سفارش کنید؟ این چه داره؟ جوجه ترشی اینه که برداشتم بالاخره. غذا چیزشونه اصلیشونه خوبه. خب جوجه ترشش گوشت ترشش مثلا خب مرغ که نباشه کلا جوجه نباشه. جوجه ترش محمد بیجو یه سیخنده هست. امتحانش خوبه، خوشمزه است. ماهی چی؟ دایی ماهی دوست داری؟ آقا امین. خب من گوشیم خاموشه. خودت حواس میگیری؟ گوشی بده مامانی. من تشریف ندید لازم. خدمتتون جان. آقا غذا خودتون چی پیشنهاد میدین؟ غذا شمالی؟ غذای شمالی. آره. ما اینجا بیشتر کباب می‌خوریم شمالی. کباب بیشتر ما می‌خوریم. بسیار عالی. خورش‌ها و زرش‌خلا هست. آره کباب ترش میتونید. خب زیتون پرورده محلی داریم. آره، ما زیتون که چکی عالی داریم. دونه دو که خیلی خوشمزه است. بعد ازم خدمتتون که سینی کبابام داریم. حالا اگه بخواید 2 نفره 3 نفره اینا هستش. خب یه سینی 3 نفره خب. به اضافه هم کباب ترش هم. خب سینی 3 نفره چی داره؟ سینی 3 نفرمون اونجا نوشته. اگه میخواید فقط گوشت باشه سینی کباب گوشت کیلویی داریم. اگه میخواید میکس کباب باشه هم گوشت داره هم جوجه هم کوبیده. از هر کدوم یه سیخ بزرگ داره. خب ما 6 نفریم. اگه فقط میخواید کباب باشه اون خوبه مناسب. کباب ترش این هم توش هست. میتونم ترش کنم براتون. تا اون 2 تا سینی بذاره بسن. چی؟ 2 تا سینی کباب. 2 تا سینی کباب کنم یکیش ترشش کنیم. یکیش فقط ترش باشه گوشتش. نه یه سینی کباب معمولی یه سینی کباب ترش. حالا جوجه و گوشت با هم. آره گوشتش فقط ترش باشه یکی. آره. یه دونه دیگه ساده باشه. آره. زیتون هم که به تعداد بیارین. زیتون دورچین داره. داره خب. زیتون، گردو، ترشی، باقالی، سیب زمینی، گوجه، ریحون اینا داره. بسیار. حالا اگه اضافه خواستید میتونم براتون بیارم. خب بذار ببینیم چی. آره ببینید اگه کم بود براتون اضافه میکنم. نوشیدنیاتون رو بعدا بهم بگید چی میخواین. باشه بسم الله. همه دیگه باشه. زنده باشید. خیلی مخلصیم. خیلی خوش اومدید. خدمت شما. قربون شما برم. سلامت باشین. سلام علیکم. موزیک میتونی الان بذارید. سلام میشم. چیزی دیگه نمیخواین؟ دستمال کاغذی فکر کنم نیست. نه یعنی دست کاغذ میام. ظرف اضافه براتون بیارم. نه. بله بیارم خدمت. ظرف اضافه براتون بیارم. نه نمیخواد نه. خب فقط مخلفاتش کافی براتون. 2 تا دیگه زیتون اضافه کنید. همین دیگه باشه. بفرمایید. خواهش می‌کنم. نوش جان. آقا دست دارم سلام خیلی خوش اومدید. دست شما در نکنه تشریف آوردید.
خدمت شما. آقا خدمت. بفرمایید. کار شما نداره. به خدا مهمون باشید. عزیز خیلی ممنون. جیب جانی میشه پسر جانی میشه نگاه کن اینا بریم فضا بده. 20 تشریف دارید همچنان میدیم ما خیلی روز دیگه مدام فرستیم. مراهمی طرف واسه افتخاره دست شما نکنه خیلی تشریف ممنون. خدا نگهدار. اینجاست که اینکا باز زده بشه. خیلی ممنون. خداحافظ. Dobry? Co to było? Daj mi telefon. خب اما مخاطبین خیلی وقتا گفتن لیست قیمت بدین وقتی گذاشتین. خب چقدر شد؟ به دلار بگیم یا به ریال؟ 200 یعنی تقریبا میشه نه دیگه $22 حالا تقریبا دلار سنگین. آره به تومان. آره 2,200,000 تومان ولی خب به دلار خود تبدیل شد تقریبا $24 شد. آره 24 $25. نه خیلی سوال پرسیدین که خرید میکنید قیمت رو بگین خب در جریان باشیم که قیمت غذا اینا بودن شده. بریم خب بریم یه قهوه بخوریم با سید. شماش که قهوه نخرین ها؟ نه بعد بریم یه جای دیدنی دیگه باز خانیشون تو بودیم و حالا باشیم بریم کجا میریم. ولی برای فردا یه سورپرایز خیلی خوب براتون داریم. آره کول این چیزه از کجا اومدیم؟ آمدم بهر چه بود؟ همینه؟ وایسا اصلا نگاه کن. همین بود؟ این بر خودش. آره ببین اونورم جا دارم. یه بر جا داری خیلی. آره اوزر امروز آخر هفته جمعه بوده خیلی مسافرم اومده. دا خوب منظره یا نه؟ آقای خسته شدی؟ کم حرف شدی؟ نه قربونت دست در نکنیم مدمون خسته نشدی هنوز؟ نه پس چرا کم حرف شدی؟ نشستیم چایی بسر صندلی راحت زنی مکروب خورد سوره بری کنیم که خسته بودیم. حالا اینجا که میریم و قشنگ نگاه کنید اینجا چرا؟ خیلی قشنگ. من اینجا پیاده میشم به عشق مخاطبا. میخوام یه خورده پیاده روی بکنم فیلم بگیرم براشون. بیان جلو نه شما هم من یکم برم جلوتر بعد شما بیاین. مخاطبین جای شما خالی است. خیلی جاتون خالیه. من تا جایی که ممکنه سعی میکنم جاتون رو پر کنم.
با من اینجا قدم بزنید. به به. بیان بیان. بیا برو جلو، بیا برو. خب بریم. خسته نبون. من کرمانه بندم. اول بهار اینجا شلوغ میشه، همه میان تمش میچینن، مرباش رو درست میکنن، روب آبشون میگیرن. خیلی هم خوشنمه. به به به. چطور طبیعت؟ دوستان نظرتون در مورد این مسیر جنگلی برام بنویسید. دوست داشتین یا نه؟ واقعا عالیه. من اصلا دلم نمیاد دوربین قطع کنم. یه نبه یه زهرا یه لحظه برمو بیتاست بگم. نه بریم اشکال نداره. نه نور خوبه. بهتر میشه. خب بریم. مخاطب دیگه اردن تو وسط جنگل های گیلان، جنگل های هیرکانی. آره بگیرم ادامه مسیر ها. آقا مخاطب من میگیرم. خب شاید به نظرتون خیلی تکراری شده ولی ازتون قطعا دوست دارین.
هر کی دوست نداشت فیلمو میتونه بزنه جلو، هر کی هم دوست داشت هم سعی کنه از مسیر لذت ببره. دیگه این اصل جنگله. به به. خیلی عالیه. اما خیلی چگام میرم. بفرمایید. چه فرمودید دایی؟ ارشدم دیدم مردم گفتن دایت خدای نبیه چیزی قیامتان دای خدا و قیامت دادم برسه چه برم بهشت برای چی برای زنم مردونه که این زنم بهشت هر چه مرد ایران همه زیر زمین بهشت زیر زمین زنم از زیر زمین یه به نظر آدمی گرده پیدایش چون درس خونده بود او درس کامل نه درس که انی جریوتی خود بخونه که دونسته بونه انده بهشت سر همه دنیای زنم سر همه دنیای برازمت. آدم وقتی میره مر این روح باخشه بره زیر زمین این روح دایره روح بدن آدم ردی بود هر کوچه ایوونش سایلیه کار نیش کرده این زایل و جیلی بوگی بهشته هر کوه ایوونش سایلیه نیست و هم کن دایم برشو سرای چه بی او بی نون و بی سایه و عالی عالی دایی. و اذیت بود درشیده
خب بیاین یه پیاده‌روی بکنیم اینجا. سانروف ها ببند. خب ما از بریم سر ساختمون. آره من یه سر بزنم شما برین این طرف. ما من اینجا یه قدم میزنیم. آره منم میرسم به شما. باش. نظرتان را بفرمایید دوستان. چطوری رو؟ تو قدیمیه سونی بود یو بله یه ساختمون قدیمیه دایی. کاهگل به تو و خشت. بیا بیاین بریم تا او بالا. اینم درختان پرتقال. خدمت شریفتون اینم مزارع چای. بله اینم ها. بیا دای بیا. بریم سیمون دل طبیعت. این ماشین هم خیلی باحال، ماشین قدیمی. واقعا دوستان جنگل یک آرامش بسیار عجیبی داره. عالی. جاتون واقعا خیلی خالیه. چه سکوتی. فکرین گیره تا هر چند که برای همین مسیره. واقعا زیبایه. خدمت عرض کنم. بیا این نستار در نجرم همیشه بهار همینه. الان برگردیم بریم تا خونه و مخاطبین عزیز فردای سورپرایز خیلی خوب براتون دارم. یه جای خیلی خیلی زیبا و متفاوت میخوام براتون. تو این سفر ما رو حتما همراهی بکنید. اگه تا الان ویدیو رو لایک نکردید حتما لایک رو بکوبین پا ویدیو. نظراتون رو به اشتراک بگذارین
و مرسی که تا الان همراهی کردیم ویدیو رو. کامنت ها ویدیو دیروز هم خوندیم، خیلی مثبت بودن همه. خلاصه دستون درد نکنه. چه خواستم بگم؟ یه چیزی که زیباتر از طبیعت اینجا بود واقعا تو این 2 روزی که ما اینجا بودیم، چیزی که از این طبیعت خیلی زیباتر و باصفاتر بود، فرهنگ و آداب و محبت مردم اینجا بود. واقعا بی‌نظیرن، واقعا مهمون نوازن، بی‌نظیرن، باصفا هستن. آره خیلی کسایی که تو ایران هستین، کسایی که خارج از ایران، واقعا توصیه می‌کنم که اگه امکانش هست حتما بیاین اینجا، باید از نزدیک ببینین. و ده هیچ بریم یه قضا دست خدا بریم با هم باشین این چند روزی که تو سفریم حتما باشین. مرسی. دا بیا جلو قربونت. ماشاءالله بچه زهرا دوربینو بده ما. دوستان الان هم دیگه شب شده، اینم شب جنگل. به به امیدوارم که خوشتون اومده باشه از ویدیو، منم امیدوارم و لذت برده باشین. من دیگه تا جایی که ممکن بود سعی کردم که ویدیو خوب براتون بگیرم که شما هم حس کنید واقعا با ما هستین اینجا. و انشالله فردا یه سورپرایز خوب براتون دارم. فردا هم حتما با ما باشید. دوستتون داریم دوستان، هر کجای این دنیا که هستین امیدواریم که شاد و سلامت باشین. انشالله. ممنون از محبتتون. خدا نگهدارتون تا ویدیوی بعدی. نگهدار. خدا حافظی کنین همه، ترسن تاریکه.